امروز اومدیم بریم آموزش دانلود کد لانچر برای در واقع چی بهش میگن کد لانچر. آره دیگه. خب وارد سایت میشید. آره کد لانچر سایتش هم میذارم، میتونید برید. آره میتونید برید از دیسکریپشن بردارید. بچه کانال روبی کار زیر ویدیو میذارم، حتما عضو بشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید. اگر دوست دارید ویدیوهای بیشتری از ما دنبال کنید و اگر نظر، پیشنهاد یا سوالی دارید میتونید توی کامنت ها برای من بنویسید، حتما میخونم. Let's go to the video. بچه نگاه کنید این این خود سایت کد لانچر. آقا یک هم بکشید پایین نوشته آموزش ورود به سرور کول دی ام. اینجا نصب لانچر میزنید دانلود کد لانچر. خوب آقا صفحه‌شو براتون میاد دیگه. آره 2 بازیکن آنلاین. چرا 2 بازیکن آنلاین نمیدونم، ولی خوب یه رابط مدرن و زیبا، بعد سرعت بالا که شاید آپدیت خودکار کرد، من باید دانلودش کنم، یعنی سیستمتون به فنا میره. البته نه، حالا اونقدرم نه. حالا دانلود رایگان چیزو میزنید یه صفحه میاد میگه برادر عزیز من پلتفرمتون انتخاب کن. آقا ویندوز باشید اینو دانلود کنین. اولیه ویندوز پیشنهادی خودشم پیشنهاد داده. اندروید هستید این دانلود کن. حالا این دوتاش من بچه لایت 64. حالا بذارید براتون توضیح بدم. ویندوز پیشنهادیش خب فقط برای ویندوزهای 10 و 11. خب لایت 64 برای 7 8 و 1 برای ویندوز 7 8 و 1 و سیستم های ضعیفتر استفاده میشه و لایت 32 بیت هم برای سیستم های قدیمی و 32 بیت. آره اینا حجمشون کمتره، البته نه حجمشون هم بیشتر. حالا ما فعلا با نسخه اندرویدش کار داریم. آقا دکمه رو میزنید یا صفحه براتون میاد میگه که میخواید دانلود کنین. آقا دکمه دانلود میزنید. حالا من قبلا دانلود کرده بودم کلا فایل 47 مگابایت. خب حالا من پیداش کنم. نه پیداش کنیم. 1 2 3 بسم الله. بله خب دانلود نداریم، بهمون دروغ گفت. ماشاءالله اولیه. میزنیم دانلود چه صبر میکنیم. بچه من میرم دانلود شد برمیگردم. خب بچه دانلود که شد، من دانلود شد خب روش کلیک میکنم که حالا من دارمش. میزنم به روز ثانی. حالا ما میریم اومد برمیگرد. خب بچه تموم شد. من دکمه باز کردم میزنیم. بچه حالا این بالا چیز میزاشو مینیمسه، چیز میزانه سلورشونه اینا. حالا من مثلا این اکانت رو پاک میکنم. حالا پاک شد. خب شما اول میاد توی همچین صفحه هستید. خب برای کار کرد حالا کنترل پاک من اینا چیدم دیگه، از منم کپی کنید. حالا 4 انگشتی اینا ذخیره میزنم. حالا خروجی از کنترل. حالا نمیدونم چرا این صفحه داره برای من میاره، ولی خب بارگذاری ذخیره اونا خروجی از نمیدونم چرا بچه اینو میاره. حالا بله تکنولوژی. بله خب شما میرید تو بخش نسخه ها. حالا اینجا هر نسخه دلتون خواست. حالا من مثلا خودم 1.4 دارم. حالا میرید تو بخش حساب های پایین اینجا که من براتون میکشم. حالا اسم حسابتون رو وارد میکنه. حالا مثلا من بیتریکس. خب نه مثلا میزنیم تست لانچر. میزنیم تست. بذار تست لانچر. خب من وارد میکنم تست لانچر. خب بعد حالا رو این گزینه چیز میزنید. خب حالا ما میریم وای میسیم تا بیاد. و خب آره بچه برای ما اومد این بخش دکمه شه. حالا موس
موتور روشن میکنم. این کیبورد آره باید با انگشت بزنید. آره این چپ و دکمه چپ، راست این شیفت و آره. حالا مثلا ما بیایم اینا سرور من این خودش سرور کلی که داشت و خب آره دیگه این از معرفی لانچر که لانچر خوبی هم هست، کاربردیه و خب امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید. اگر از این ویدیوهای بیشتر از ما ببینید دنبال کنید و خب تا ویدیو بعدی خدافظ.